گرامی سلام، حامد نورزی هستم، متصدی پروگرام کارشناسان در تلویزیون بهار. هدف از این پروگرام کارشناسا است که ما بتانیم متخصصین مختلف درس‌های مختلف تجارت و زندگی در تلویزیون بیاریم و برشان موقع مساعد بسازیم که اینا بتانن راجع به تخصص خود با شما صحبت کنن تا شما بتانین از معلومات از اون مستفید شوین و مشکلاتی که دارین و یا راجع به امکاناتی که خبر ندارین که موجود است براتون از او استفاده خوبتر کرده بتانین. در این پروگرام یک دوست بسیار خوبم به نام جان سلامی این دعوت کردیم. تخصص از این در قسمت قرضه خانه است و ما ازش خواهش میکنم که راجع به کمپانی خود صحبت کنه. با وجودی که جان انگلیسی صحبت میکنه، من کوشش میکنم باز قسمت های صحبت شد بر شما به زبان دری ترجمه کنم و در ضمن اگر شما کدام سوال داشتین میتونین به شماره استودیو زنگ بزنین، ما در خدمتتان هستیم. Okay, John, could you go ahead and introduce yourself, please? Sure. My name is John Salami. I'm with Rescom Financial Services. We're a residential mortgage lender, and we specialize in new home purchases, refinancing, and reverse mortgages. In addition to being our own bank, we also deal with a number of outside lenders, and depending on those types of circumstances. And we serve the state of California, and we're located in Orange County, California. Okay, great, thanks. جان راجع به کمپانی خود گپ زد. نام بزنسش است یا نام تجارت خانه‌اش است رسکام فاینانشال. اینا تخصص در قسمت لون و یا قرضه خانه شخصی دارن و خودشان هم بانک هستن و هم قرضه میتن و تخصصشان هم گفتم در قسمت خانه شخصی ریفایننسینگ که اگر سر قرضه نو بگیرین و یا لونی که فعلا دارین او رو بخواین تغییر بتین، قرضه که فعلا دارین او رو تغییر بتین و ریورس مورگیج که یک لون بسیار بخصوص و یا قرضه بسیار بخصوص است بر کسایی که 62 ساله یا مسن‌تر هستند. و با وجود که خود رسکام فاینانشال یک بانک است، اینا توانمندی دارن که با 40 کمپانی مختلف که در قسمت قرضه خانه امرای مشتریا کمک میکنن، اینا میتونن امرای 40 کمپانی مختلف کار کنن که بر شما نرخ بسیار خوب و یا انترست ریت بسیار خوب بگیرن و اینا فعلا در اورنج کانتی دفترشان است، اورنج کانتی کالیفرنیا، و اینا توانمندی زیر دارن که در سرتاسر کالیفرنیا مردم کمک کنن در قرضه خانه. So John, you said that you are your own bank. Why do you need to use other lenders? Well, as being our own bank, we have our own investors, but our investors don't cover all the different types of loan scenarios that are out there. For instance, we have hard money loan lenders. Those are people that loan money on a short-term basis. In that regard, we can put somebody into a loan to get them out of a tight spot. And then after about 6 months, we can refinance them into a conventional loan with a better interest rate. سوالی که من از جان کردم گفتم نظر به این که شما خودتان یک بانک هستین، با چی دلیل شما با 40 بانک مختلف میتونین کار کنین؟ گفت دلایل مختلف است. به خاطر بانکی که ما داریم سرمایه گذارایی دارن که قرضای به خصوص اونا میخواین در سرمایه گذاری کنن، اما باز شرایط با وجود میاد، نظر به کردیت سکور مشتری یا نظر به مشکلات اقتصادی که یک مشتری داره، شاید که قرضای ما بر از ما مفید نباشه یا نرخش بلند باشه یا کدام مشکل دیگه باشه. با اون دلیل ما 40 بانک دیگر هم که چند در تماس هستیم و امکانات زیادتر فراهم میسازیم بر مشتریای خود. Well, that's great. What other kind of loans do you offer? Well, we do just about everything that has to do with residential. We do FHA loans, we do VA loans for veterans, we do conventional loans, jumbo loans, adjustable mortgage type loans. We look for the very best loan for our client that suits their needs. And there are new loan programs that come out all the time depending on
the need at the time. اوکی. سوال ما از جانی بود که بر علاوه لونایی که پیشتر متذکر شده بود چی رقم لونای دیگر اینا میتونن که با مشتری خود عرضه کنن. بسیار خلاصه که ترجمه کنم، هر رقم لونه که کار دارین که سر خانه شخصی، بلدنگ های تجارتی نه، خانه شخصی، راجع به خانه شخصی هر رقم لونه که شما کار داشته باشین اینا میتونن امرای شما کمک کنن. Do you have a favorite demographics? Yes, I do. I love working with new home buyers, especially young couples. First-time home buyers, I remember the thrill of buying my first home. I was moving out of an apartment, so you don't have somebody above you or below you. You have your own garage, your own backyard, and most of all, you have your own privacy. یکی از سوالات من بود که نظر به وقتی که در بزنس لون و قرضه و اینا است، با چی گروپ مردم خوش داره که کار کنه؟ میگه به طور عموم من کسایی را خوش دارم که جوانایی که بر بار اول میخواین که خانه بخرن، به خاطر که من خودم وقتی که خانه اول خودم رای خانمم خریده بودم، امو هیجانی که داشتیم، امو شوق و علاقه که داشتیم، ما میخوایم که جوانا را به مو شوق و علاقه که در وقت من خودم داشتم امو را که چون یک دوره باز تجربه کنم و کمکشان کنم که با مشکلات قرضه دچار نشن. What is the difference in a loan to purchase a home and a refinance? Well, a refinance, collecting the documents and all of the necessary paperwork or documents is about the same. The big difference is that a lot of the costs, like escrow costs and taxes and things like that, can be rolled into the new loan, with the exception of the appraisal. With the new home purchase, you have to pay those costs up front, plus the down payment and whatever you have to go from there, and the appraisal. سوال دیگه مجانی بود که فرق بین یک قرضه بر خریدن خانه چیست و یا که قرضه که سر خانه دارین او را تمدید میکنین یا تغییر میتین به قرضه جدید، فرق از او چیست؟ و پیش از اینکه به دنبال صحبتان بپردازم، لاینای تلفن باز است، اگر کس سوال داره لطف کنین زنگ بزنین که از وقت جان استفاده خوبتر بتانیم بکنیم. جواب جانی بود که قرضه را که وقتی که بر اولین بار آدم میگیره که خانه را بخره، در اون صورت مصارف خریدار زیاد است به خاطر که کلوزینگ کاست داره، مصارف خود قرضه می باشه، کل از این چیزها را باید اول بپردازه تا ای که باز لونش قبول شوه و قرضه خود بگیره. در قسمت که تجدید یا تغییر قرضه در میان می، در اون صورت سهولت‌های زیاد برای صاحب خانه است که میتونه تمام مصارف خود در قرضه جدید بندازه و از جیب خود پیسه نقد مصرف نکنه و بتونه که در یک قرضه که انترست ریت پایین‌تر داشته باشه و نسبتاً بر ارزان‌تر تمام شود از او استفاده کنه که در نتیجه قسط ماهوار صاحب خانه پایین‌تر میشه. What is the purpose of a reverse mortgage? Well, a reverse mortgage allows the borrower to take advantage of the equity in their home without having to refinance their home or sell it. You have to be 62 or older to take advantage of the program, but you can actually take the equity either in a lump sum to help with medical costs, or with you can use as a down payment to purchase an investment property, or you can take it in monthly increments to help supplement your income if it's a retirement income. As the borrower, you still own the home, you're still able to live in the home, and the loan doesn't come due until the borrower's death. Okay. سوال ما از جانی بود که فرق بین میبخشین دلیل ریورس مورگیج چیست؟ ریورس مورگیج به حساب تحت لفظی دری اگر ترجمهش کنیم به نام سرچپه یا عکس قرضه عادی است.
دلیل است که یک کسی که اگر 62 ساله است خانه داره، حکومت بر از او اجازه میده که is it up to 80%؟ It depends on the property. نظر به خانه یا کاندویی که شما زندگی میکنین، اگر سنتان 62 ساله یا زیادتر است، شما میتونین که یک قسمت انگفت پول خانه تانه نقد بگیرین و and it doesn't have payments, right? No, it does not have payments. The payments are actually made to you Yeah. from the و borrower. اینال شما فکر کنین ما $1000 پیمنت دارین، 62 ساله هستین، عاید کم دارین و یا سنتان بیشتر است از 62 ساله، شما میتونین که همین خانه را ریورس مورگیج سرش بگیرین. شما میتونین که یا تمام عاید فیصدی را که قبول میشه خانه تان و این که چند فیصد شما قرضه گرفته میتونین نظر به شرایط خانه تان و سن و سال باز چیزای دیگه فرق میکنه. اما بر اندازه که شما قبول شدین یا میتونین که کل از پول نقد بگیرین و یا ای که چی کنین و یا ای که همون پول ماوار یک چک ازش گرفته برین و در این وقت هم شما دیگه قرضه سرخانه نمیتین، پیمنت ماوار یا قسط ماوار دیگه شما نمیتین. Plus, it's protected by the FHA و also. از طریق FHA به حساب بیمه شدگی است که بر شما کدام ضرر دیگه نمیرسانه و در او خانه شما میتونین تا وقت زندگی کنین که در این دنیا حیات دارین. And then what happens after the person passes if they want to pass the property to their children or whatnot? The loan comes due, so Okay. the children have up to a year to either refinance that loan and pay it off, or if they decide they want to sell the home, they can do that and then pay off the loan and keep whatever the equity that's left over. اینال در قسمت می ریورس مورگیج وقتی که یک نفر ریورس مورگیج می داشته باشه از سنش 62 بالاست و میتونه که پیمنت های خود دیگه مجبور نیست که بده قسط ماوار خود، وقتی که او شخص خدای نخواسته فوت میکنه از این دنیا رحلت میکنه، اگر بخواد که خانه را بر اولاد خود به حساب میراث بده یا به کس دیگه، در او وقت فوت از این نفر اونو وقت است که باید قسط ماوار خانه دوباره پرداخته شود. اینال بر از او بانک بر شما 1 سال وقت میده که در جریان 1 سال همو بازمانده های شما انتخاب های مختلف داره. میتونه خانه را یک قرضه نو برش بگیرن، قرضه اول بتن، باقی مانده چقدر قرضه که مانده قسط ماوار از رو بتن، یا میتونن خانه را بفروشن، چیزی که قرضدار هستن از بانک، قرض بانک اول برش رسانده میشه، باقی مانده پیسه که میمونه بین اولادا نظر به وصیت‌نامه شما تقسیم میشه. Thank you, but that was a very good detailed but short answer. So what makes you different from other mortgage lenders? Well, actually, any ethical loan officer can do everything that I can do. When I say ethical, I mean there are some loan officers I don't, like some other loan officers, I don't build in points or extra fees or anything like that to my clients to make extra money. I just work off the normal rebate that the bank will allow me. One of the things that I do to give back to my client is I will reimburse them up to $500 for their appraisal, which is upfront cash money that you have to spend for your appraisal. And then I think we got a phone call. تلویزون بهار، پروگرام کارشناسان، بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. تشکر از برنامه شما. مستنی برنامه شما برای ما معلومات خوبتر و بهتر میده. تشکر. بذاریم در امریکا که زندگی میکنیم قرض بگیریم و خانه بخریم. فقط سوال من نیست از دوست محترم، تشکر از اینکه برنامه تلویزیون بهار حاضر شدن و سوال نیست که تا چی اندازه میتونیم که خانه را که بگیریم در پیمنت بسیار داشته باشیم. از حداقل تا حد اکثر یا چطور؟ بله از حداقل. خب تا چی اندازه میتونیم خانه را خریداری بکنیم. خب بسیار خوب، خیلی از رای تلویزیون جوابتان بشین. تشکر از تلفنتان. بسیار از این برنامه بسیار پر معلومات شما. تشکر از شما. Okay, so the caller's question was,
in terms of a down payment, what is the criteria as far as the lowest amount that you can pay as a down payment to maximum amount? But I guess maximum is open. Yes. But the minimum, what would that be, and what type of loans can you qualify for? Okay. Well, typically, most lenders like to see 20% down. Okay. Okay. But there are a lot of people that don't have that kind of money. So there are programs available for down payment assistance. Plus, we have some FHA loans that will get you down to as low as 3.5%, sometimes even lower down. But along with those payments, or with that, with a lower down payment, there has to be a mortgage insurance on that, which comes in the form of a upfront cost that's built into the loan. Plus, there's an amount that's added to the payment to pay the insurance on the loan, because it's a low down payment. Okay. But they are available, and you can get them. I've seen them. So I'm sorry, the lowest was like, you said as low as 30%? FHA has a threshold of 3.5% down, but I've seen them even a little bit lower. Okay. Plus, with an FHA loan, they will allow for a lower credit score, Okay. as well as a low down payment. And then there are other programs like Cal FHA that will help with down payment assistance. Plus, if you have somebody that can loan you money, like a parent or a relative that can loan you money or give you money as a gift, that's allowable. We need a letter of explanation, which is no problem, which will help with that. Okay. All right. So, جواب سوال شما. Oh, before I forget, he really thanked you for your time. He really appreciated the fact that you took time out of your busy schedule to come in and share valuable information and kind of guide people in learning how to get the right types of loans for whatever their situation is. And he also thanked both of us for having a program like this that brings attention to Afghan community as far as what types of services are available within the community living in the United States. I'm very grateful for that. Part of my job is to educate people so that it's not a big mystery for them. برادر محترم، نظر به سوال که شما کرده بودین جوابش جان داد. پیش از او که ترجمه جواب سوال بپردازم، میخوایم بگویم که خود جانم میگه که ما بسیار خوش هستم که بر ما این موقع مساعد شده که همراه یک گروپ تازه معرفی شوم و ما بسیار علاقمند هستم که در پولی که مسئله قرضه را ما همراه صاحبای خانه کمک میکنم. ما زیادتر خوش دارم که مردم معلوماتشان زیاد بسازم تا وقتی که ضرورت می داشته باشن به قرضه بفهمن که به چی رقم میتونن به سهولت یک قرضه خوب بگیرن. دیگه جواب جان در این قسمت سوال شما که شما گفته بودین که حداقل داون پیمنت چند است، نظر به لونای مختلف فرق میکنه. اما استاندارده که در کل بانک ها هست کلگی میخواه که 20% باشه. اما قرضای از طریق FHA is it FHA government loan? Yes, it is a government loan. So FHA که یک قسمت قرضی از طرف حکومت سپورت میشه، در شما میتونین که در قسمت در حدود 3.5% داون پیمنت بتین و باز وقتا تا امکان داره که تا 3% هم شما را قبول کنه داون پیمنت تانه و همچنان اون قرضا اگر کردیت سکورتان یا کمک پایین هم باشه امکان داره که لونتان قبول کنن. So thank you very much for that information. And the difference, we were going to go to what makes you different from other mortgage companies, right? Yes. Okay, so can you elaborate on that one more time because we got interrupted? Well, what I don't do is build a lot of fees or what they call points to make extra money on my client. My loan is a straight loan. Plus, I like to give back. So once the loan is closed and it's been funded, I will refund the appraisal amount that the customer has paid up to $500. Okay. An appraisal will run anywhere from $450 to $750. So it's my way of giving back, and then That's a big help for a new homeowner. It is, especially a young couple. Yeah. With all the costs that are involved with the new home. Definitely. خب جان پرسان کردم که فرق بین رقمی که جان کار میکنه و کمک میکنه مردم و دیگه کسا دمی کار لون که هستن چیز
جان گفت اولین چیزی را که من نمیکنم و ایست که ما در قرضه نظر به چیز قانونی اینا اجازه دارن که برش پوینت میگن یا ما شما میتونیم فیصدی بگوییم که در قرضه خود زیاد کنن. فرض مثال میگه که اینی قرضه را بگیری به اینترست ریت بر ما 1 پوینت بده یا یک فیصد بده. نال 1% امو لون را که شما میگیرین، فرض خانه 1 میلیون میگیرین و قرضه 1% دیگه باید جان کمیشن بدین. که ما او کار نمیکنم، ما اون چیزی را که بانک بر ما میده ما که تزمو کار میکنم. در پولوی از او هر کسی که از ما لون بگیره وقتی که لون بسته شد و کارش تمام شد ما پیسه ما گرفتم، ما 500 تا 500 دلار پس بر صاحب خانه میتم به خاطر مصارف اپریزل که اپریزل یک پروسس است که وقتی که شما خانه رو میفروشین یک نفر می خانه رو ارزیابی میکنه و منطقه را ارزیابی میکنه که نرخ و نوای امو خانه نظر به منطقه مساوی است، یعنی که بانک یا قرضه زیادتر یا کمتر برای خانه نده که باعث ضرر بانک در آینده نشه. دیگه اونمو کارایی است که جان از دیگه کسا متفاوت‌تر میسازه و نظر به چیزی که راجع به جان خودم شنیدیم از مشتریای خود و دیگه کسایی که امرایشان ما گپ زدیم، امی بوده که در کار خود بسیار صادق و تا در وقتایی بوده که اگه یک لون قرضه را که نتونسته خودش به سود مشتریش باشه برش گفته که امی قرضه مرا نگی پیش یک کس دیگه برو. I basically added to your differences. The two things that I said is things that I've heard from your clients, is that even when you get to a situation where you can't find them the right product, you tell them that my product is not good for you, go to someone else, they may give you a better loan. I have done that, not So- very often, but Yeah. if I have to do that, my customer comes first. Right. My philosophy is if I can help my customer, even if I have to send them to someone else, Mhm. the hope is that they'll Right. appreciate that and recommend me to. Okay. All right. So in regards to overall speaking about loans, Mhm. there's something that when you go to a realtor, Mhm. when you go to buy a home, Mhm. they usually say, go get me a pre-qualified letter. Pre-approval. Pre-approval, yeah. Right. So can you explain what that is and how can people get that? A pre-approval letter is you already evaluated and approved by a lender for a certain amount of money. The advantage there is that number one, you know what you can afford as far as a home and the price of a home. And the other thing is it tells the seller's realtor that this is a client that has been pre-qualified or pre-approved by a lender, and they are ready to go. So the process of finding a house, putting a bid on it, and then going to get a lender always takes extra time. And the seller's always wants to sell their home as quickly as possible. So let's say I'm a home buyer Mhm. and I go to a realtor and he says, go get a pre-approval letter. I come to you, I get the letter. Now, based on what you said that you'll do your due diligence, make sure this person gets qualified and give him a number. Now, when I come back to you, is it a lot easier than to start the whole process with someone else, since you already have most of my documentation? Absolutely. Because in order for me to give you a pre-approval letter, by law, it has to be correct. Mm-hmm. So I have to evaluate you just like I would if you came to me to get a loan. So already. generally speaking, anybody that's looking for a home, before talking to realtor, it's a good idea to talk to a loan officer, get the pre-qualification letter so they know exactly what they can afford and they cannot. Yes. And then go get a realtor and say, this is the house I want for this Before price. you start to go house hunting, Mm-hmm. you should come to a loan officer and get pre-approved for a loan. Mm-hmm. Okay. And that way, they collect all the documentation up front, tax reports, income W-2s or 1099s, and then based on what you're going to put down, Mm-hmm. you're pre-approved. It's almost like Okay. cash. It's Okay. almost like a cash buyer. ما از جان یک سوال کردم به خاطر وقتی که یک کس مراجعه میکنه برای یک ریلتر ایجنت که بخواه خانه بخره، که او کسی است که شما رو میگردانه و خانه مختلف نشان میده و این گپا. باز بعد از او که شما خانه رو خوش میکنین، کار یک نفر مثل جان شروع میشه که مسئله قرضه شما رو سرش کار کنه. این حال بسیاری ایجنت ها
یک تعداد ایجنت ها میگه پری کوالیفاید لتر بیار، یعنی یک خط بیار که بانک تضمین میکنه که شما با یک نرخ معین میتونین خانه بخرید. باز ایجنت ها میگن پشتیزگان اگر بیا که ما بگردانمت، باز داخل میگه که برو لون بگی. اینال مشکل دیست که یک تعداد کسایی که او کار میکنه که بدون از اینکه یک تضمین از بانک داشته باشه میرن خانه رو به نرخ‌های مختلف میبینن، یا خانه رو بسیار خوششان او رو میخواین بخرن و داخل گپ برشان معلوم میشه که والا ما بانک ما را قرضه ما را قبول نمیکنه به خاطر یا عاید ما کم است یا مشکل داریم برای چی؟ مشکل داریم برای در قسمت کردیت سکور خود. بهترین نظره که جان میگه که شما این کار بکنین نیست که پیش از اینکه شما که ریلتر گپ بزنین برین که یک لون آفیسر که سر شما اعتبار دارین صحبت کنین، یا میتونین همراه خود جان در تماشا از طریق تلویزون بهار این معلومات تکستان، معلومات عایدتان، تمام چیز را که کار دارین او را از نقطه نظر قانون کالیفرنیا باید کلش بررسی کنه. بر شما باز میگه که شما بر 6 لک 1,500,000 هرچی که عایدتان است و هرچی کردیت سکورتان است به این اندازه خانه شما قبول میشین و بانکی را تضمین میکنه. وقتی که شما او خط دارین انال خانه پالیدن براتان آسان میشه که کت ریل استیت ایجنت که گپ میزنین اونا را میگن که برادر ما یک خانه میخوایم دینی شار به این نرخ، از زیادتر خریدن نمیتونم که بانک قرضه مرا قبول نمیکنه. انال از ضایع وقتتانم ضایع نمیشه و کارتانم به زودترین فرصت به هدف میرسه. اینال چون که جان وقت او کارا را برتان کرده یا هر لون آفیسر را که شما استفاده میکنین او کارا را برتان کرده که تضمین بانک گرفته، کل اوراقتان پیش است. وقتی خانه را خوش کردین پس برم نفر زنگ میزنین که نه مذکور را واز کردم، یعنی همو پروسس خرید خانه را واز کردم، این جان لون آفیسرم است کار میکنه، چون که ورقا پیش است کار از اونجا گرفته دیگه خودش پیش میبره. So that was in regards to let me see, I just got a question here. The question سوال است از حسنا جان شکور هاشمی از طریق فیسبوک. حسنا جان بسیار زیاد تشکر. رقمی که ما این سوال خواندم میگه اگر ما خانه را بدون سود یا مفاد بخریم آیا امکان دارد؟ The question is there any type of loans or any possibilities to find a loan that has certain that doesn't have interest rate attached to it, but the bank has a way to make a profit out of it? Is there any kind of loans that you know of that's possible? Not that I've come into, unless the bank inflates the loan by whatever their profit is. But there are interest-only loans, which are loans that if somebody purchases a home and they're only going to stay in it for a certain amount of time, maybe like 5 years, they'll do an interest-only loan, and they'll pay the interest on it, which is always a little lower than the payment, and then they will flip the loan or sell it. So تقریبا نظر به چیزی که جان میگه فعلا تا به حال باید یک لون سر نخورده و اگر اوت یک چیز امکان داشته باشه خب بانک در بزنس عزیز که باید سود بگیره یا فایده بکنه، باز در اون صورت شاید نرخ لون خود بسیار قیمت بانه که یعنی نظر به این چیزی که شما کار دارین سرش پیسه خود پرته که ما اینقدر فایده میخوایم در صورتی که اگر بر شما ما لون بتم. اما گفت تا بال ما یک لون ندیدیم که به حساب سود و یا مفاد نداشته باشه. او را شما میتونین از طریق بانک‌های اسلامی مراجعه کنین. تا جایی که من خبر دارم 1-2 بانک در امریکا هست که قرضای اسلامی میتن که از او حساب سود نیست اما تقریبا سود واره یک چیز هست که بانک از او میتونه یک استفاده و یک فایده کنه. یکیش یک راه است که شما را میتونه که خانه را برتان مفروشه منتها به یک کرا، منتها در کرا یک فایده را مندازه. باز وقتی که شما از اون پیسه کرا داده میدین بانک پیسه و مفاد خود که گرفت خانه از شما میشه که تقریبا همون سود وارست منتها یک نامه که دیگه داشت داره.
و یکی دیگه چیز که خود بانک برتان واضح میگه در اول که نرخ خانه اینقدر است، ما به این اندازه سود لون میتم تان قرضه میتم و در آخر بر من شما اینقدر فایده بده. این دو چیز ما خبر عمومی دارم اما دقیق نه. اگر شما در اینترنت بپالین لونای اسلامی پیدا میشه. یک دو بانک خبر دارم که می کار میکنه. So in regards to the loan process, it is a long process because the escrow takes anywhere between 30 to 45 days. That's correct. Part of it is related to loan, other part is related to documentation. Yes. So a homeowner is usually under a lot of stress when they're buying homes. Yes. What kind of service do you offer in terms of a loan officer to mitigate some of that stress? Well, the first thing I do is I talk about what's needed to qualify for the loan, what kind of documentation that's needed. The other thing I do is I tell them about the process and what comes first, what comes second, so that they know what to expect, so it's not a big mystery. You know, people don't buy homes every day, and so, you know, they don't necessarily know what's involved. Plus, I'm always there. My client always has my cell phone and my email address, and they can text me if they have a question or if they have a concern that they need addressed. I'm there to answer their questions. ما از جان پرسان کردم به خاطر وقتی که شما خانه میخرین این گپ بر کسایی است که هنوز خانه نخریده یا پلان داره خانه بخره. همین پروسه که خانه را آدم بخره بین 30 تا 45 روز دوام میکنه. از وقتی که شما آفر میتین آفرتان قبول میشه، اسکرو واز میشه، ببخشید، بین 30 تا 45 روز در بر میگیره. این حال در جریان خانه خریدن بسیار یک حالت است که هم آدم احساساتی می باشه، هم هیجانی می باشه، هم ورخطا می باشه که اگر لون ما قبول نشد خانه را گرفته نمیتونه. مخصوصا اگر یک کس متأهل باشه که اولادایش هم میخواید و خانه نو بره، خانمش هم میخواید و خانه نو بره، فشار سر زیاد می باشه. من جان پرسان کردم که باعث یک لون آفیسر خود چی رقم امرای مشتریای کار میکنی که وا از امو اندازه استرس یا فشار که سرشان است کاهش بیافته و بتانن به سهولت در خانه نو خود برن. جواب جانی بود که ما گفت اول نظر به ای که it's been about 5 or 6 years that you're in this business, right? Yes. به نظر به 5-6 سال تجربه که ما دارم ما میفهمم که کدام اوراق بانک ها ضرورت داره. گفت اولین کار که ما میکنم ما کوشش میکنم تمام از اوراق در مقدم اول بگیرم که تنشک وقتی کار در اسکرو بره هر روز اسکرو تار بخوره به خاطر که یک ورق دیگه در اسکرو نیست. تمام از اوراق که ما گرفتم بعد از او یه که همیشه بر بانک روان کردم ما کت بانک در تماس می باشم که امو هر مرحله لون که از یک قدم به دیگر قدم میره امو پروسس به خوبی طی شوه و ما معلومات داشته باشم و احیانا اگر کدام مشکل دو باشه ما پس مراجعه میکنم یا به مشتری یا به ریل استیت ایجنت نظر به این که مسئولیت کی است که امو ورقه یا امو معلومات را کار دارم بر ما به زودترین فرصت برسه که لون خلاص کنیم بسته کنیم پیسا. دیگه به او دلیل گفت که تمام وقتی که من از وقت کار لونک شروع میکنم تا آخرین کار میبخشین که تلفن آمد. بفرمایید تلویزون بهار پروگرام کارشناسان. سلام دوست عزیز، تشکر از پروگرام خوبتان، موفق باشین. یک سوال داشتم اگر دوست شما یک قسمت مرا کمک کنید. اگر در قسمت خرید خانه نو نیو بلد شده باشه بله و خانه کنه چی بنفیتی برای بایر است؟ اگر مایتون قسمت معلومات داره میتونن لطفاً یا در قسمت در محصول در قسمت گرفتن لون که چی بنفیت برای که اگه خانه کنه رو بگیرین یا خانه که تازه آباد شده فایده و نفسش چی است؟ بله نه خیر میبخشین خانه نو که بیخی نو آباد شده فرق بین از او یا خانه کنه اگر انتخاب داشته باشین بین از این تا کدامش برتان سودمندتر است از نقطه نظر لون؟ دقیقاً نونسو که دیگه اضافه میکنم که و شخصی که خانه رو میخره فرست تایم بایر است که خب بنفیتش چقدر از بین از میاد باشه یک تفاوت
هزار دفعه. چرا؟ بسیار تشکر از پروگرام خوب. تشکر، لطف کردین. زنده باشین. خداحافظ. جوابتان از تلویزیون بشنوید. اوکی. دوستمو بازم اگر کس درست نشینده باشه، سوالشی بود که برای کسی که بر بار اول میخواد خانه بخره و دو انتخاب داشته باشه که یا خانه قدیمی رو بخره یا خانه که تازه آباد شده بخره، فایده و نقصش از نقطه نظر قرضه چی است؟ So basically the question was that for a first time buyer, if they have a choice to buy a brand new home that's newly constructed versus an existing home that's older, is there any kind of benefits either way in terms of getting a loan? No, as far as qualifying, not really. Sometimes when you're buying a brand new home that's being sold by the builder, sometimes they'll have their own financing in place. Sometimes they'll have some rebates or things like that that are available, or like the builder will throw in the decorating, like flooring and stuff like that, if you go through his financing. But basically they build that money in to compensate, so you're actually paying for it yourself. Through the loan? Through the loan, yes. Okay. So in terms of any other kind of breaks or benefits, incentives, does it matter which way you go? No, not really. Sometimes lenders will give lender credits to the buyer, and that'll help with some of the closing costs. And that could be either or for new buildings and either, existing. it just depends on the lender. Okay. That's one of the things that I look for my clients when I first meet my client and I evaluate them. If it's a young couple, they don't have a lot of money, I look for some lender that does have some sort of lender credit to the buyer, if it's available, so that we can help with some of those costs. از برادر خود بسیار زیاد تشکر میکنم که یک سوال بسیار جامع کردن و یک پوینت بسیار مهمی را که ما خودم متوجه نشده بودم ارائه کردن. جواب جان در این قسمتی است که ایتو کدام تفاوت به خصوص قرضه خانه برای یک خانه قدیمی تر نظر به خانه که جدید آباد شده نیست، اما باز کمپانیایی که خانه می سازن و خودشان از خود بانکایی دارن که قرضان بر از خانه میتن. این حال باز وقتا اونا میتونن که اگر مشتری بخواه که یک فرش زمین قیمتی تر در خانه خود پرتن یا فرض مثال یک آشپزخانه خوب تر داشته باشن، یعنی یک مصرف اضافه تر باشه، بر از و امو بانکایی که از طریق کمپانی که تعمیرها را جور کرده اونا میتونن که امی مصرف در قرضه خانه خود پرتن عوض از این که از جیب خود مصرف کنن، باز در قسط ماوار پیسه از او را میتن که او امکان از این داره که قسط ماوار بلند امکانه خود معلوم دار قسط ماوار بلند میبره و بر طویل مدت بر 30 سال یا هر چقدر وقت که لون گرفتن. از نقطه نظر first time buyers که خانه نو میگیرن یا خانه کنه، جان گفت که اولین چیز را که ما شما میگیرم کوشش میکنم که بانکای کار کنم یا قرضای پیدا کنم که برای کسایی که بر بار اول خانه میگیرن باز تخفیفا را مد نظر گرفته باشه یا باز مصارف خود بانک قبول کنه بدون از اینکه سرمشتری او مصارف بقبولانه. فرض مثال در قسمت کلوزینگ کاست یا باز چیزهای دیگه باز بانک بر شما یک کردیت میده که اگه مصرف میکنین او را دلون اضافه نمیکنه. If I might add also, there are some loans if you find a home that needs some reconstruction or some upgrades to bring it up to date or something like that. There are also some loans available where there's an extra amount that you can borrow to do that type of work. یک چیز دیگر هم جان میخواست تذکر بده و این بود که اگر شما یک خانه را میگیرین که ضرورت داره به باز ترمیمات و یا این باز چیزهایی که شما میخواین تغییر بدین، باز قرضایی است از طریق بعض کمپانی‌های قرضه که شما را میتونه که در اون قسمت هم کمک کنه که بر علاوه قرض خانه شما میتونین که یک مقدار انگفت دیگه پول قرض بگیرین از بانک که همون تغییرات را که میخواین در خانه تان بیارین بدون از اینکه از جیب خود مصرف کنین. Well, I'd like to thank you very much for your time, John. Do you want to add anything more to the conversation?
No, that's about it. I think I've covered most everything. I really appreciate your time. As you can see, the audience loved your program. Great. I mean, I hope I've given some people some insight, answered some questions that might have been on people's mind, and و این در قسمت جان شما میتونید کامرایش از طریق تلویزیون بهار در تماش شوین. جان نه تنها که دمی مسائل که تان صحبت کرد، در مسائل دیگه هم اگه سوال داشته باشین میتونه سوالایتان جواب بده و از طریق تلویزیون بهار شما میتونید اینجا زنگ بزنین، سوالاتتان بانین و اگر خواسته باشین شما در پلان خریدن خانه هستین، ریفایننسینگ هستین یا میخواین که سنتان 62 بالاست و نمیخواین دیگه پیمنت خانه بتین، در تمام موارد میتونه جان کمکتان کنه و مستقیم از روی تلویزیون بهار همراهش میتونین در تماس شوین و این کمک‌ها رو برتان ارائه کرده میتونه. بسیار زیاد تشکر از وقتتان. خدا کنه که پروگرام مورد علاقه تان قرار گرفته باشه. پروگرام در اینجا خاتمه میفته. تشکر.